اینا که مدعیان اهالی سقیفه از اون اوائل مکه پیغمبر رو دیدن و باش بودن و ادعا میکنن تا آخر. تمام منابع رو بگردید شیعه و سنی، کدام یک از این جماعت تو مکه یک بار تحت اذیت و آزار شکنجه قرار گرفتن؟ مگه میشه؟ چرا بقیه صحابه پیغمبر اینقدر اذیت و آزار شدن؟ چرا اینا هیچ کدوم تو شیعه نبودن؟ چرا هیچ وقت یه خشم به بدن اینا نیفتاد؟ تو تمام این جنگ هایی که بعد هجرت پیامبر انجام داد، نه اکثرش رو شرکت کردن. ولی من از شما سوال میکنم، تو تمام این جنگ ها شما تا حالا شنیدید توی جنگی خلیفه اول، دوم، سعد وقاص، عبدالرحمن، یکی اینا خشم برداشته باشه به بدنش، زخمی شده باشه؟ از اون طرف شما تا حالا جایی خوندی شنیدی که مثلا یکی از اینا، یکی از سردمداران و رزماوران یا از شخصیت‌های مشرکین رو کشته باشن؟ چجوری میشه شما یه عمر در کنار یه پیغمبری باشی که پیغمبری که النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم، جانش از تو بالاتره، بعد خود پیغمبر اینقدر زخم برداشته باشه، ولی تو که داری ادعا میکنی من امت این پیغمبرم، تو هیچ زخمی بر نداری؟